تو این بخش میخوایم قالب بندی تیرها و سقف تیرچه رو شروع کنیم. بعد از اینکه بتون‌ریزی ستونها تموم شد و قالب‌ها رو باز کردیم، اولین کاری که باید انجام بدیم اینه که روی تمام این ستونها یک خط تراز بزنیم. خط تراز رو میتونید با لیزر بزنید، با شلنگ تراز هم میتونید کار رو انجام بدید. دلیل اینکه خط تراز میزنیم برای اینه که میخوایم ارتفاع تیری که قرار اجرا بشه روی این ستونها رو در بیاریم. اگه ما بیایم از روی خود فنداسیون اینجا اندازه بزنیم، مثلا تا اینجا 3.20، ممکنه این ستونه با این ستون یه اختلافی بده. دلیلش هم اینه که موقعی که بتون فنداسیون رو ما میریزیم و تخت میکنیم یا صاف میکنیم، به هر حال ممکنه یه اختلافی بین این نقطه و این نقطه فنداسیون باشه. مثلا ممکنه دو سال با هم دیگه اختلاف داشته باشن. به طور مثال اینجا یه مقدار گوتر باشه و اینجا یه مقدار بالاتر یا برآمده تر باشه. بنابراین اگه ما از روی فنداسیون بخوایم تا زیر تیرمون رو علامت گذاری کنیم و تیرها رو اجرا کنیم، 100% این تیرها ترازشون یکی نخواهد شد. برای همین میایم روی تمام ستون‌ها یه خط تراز میزنیم ابتدا، بعد یکی از خط ترازها رو به عنوان مبنا قرار میدیم و ارتفاع رو محاسبه میکنیم. الان توی این عکس اگه دقت کنید، ما بعد از اینکه خط ترازها رو زدیم، حالا میخوایم ارتفاع اینجا روی فنداسیون تا زیر این قالب تیر رو به دست بیاریم. ما میریم توی نقشه و این ارتفاع رو در میاریم. حالا توی نقشه بهتون توضیح میدم چه جوریه. منتها وقتی این ارتفاع رو ما در آوردیم، مثلا به طور مثال 3 متر یا 2.90، خب این 2.90 رو ما باید چجوری از روی خط تراز بگیریم؟ این خط ترازی که زدیم یکیشو به عنوان مبنا قرار میدیم. مثلا خط ترازی که روی ستونه، از روی خط تراز تا روی فنداسیون رو متر میکنیم. به طور مثال میشه 1 متر و 35. اینجا از روی خط تراز تا روی فنداسیون متر میکنیم، میشه 1 متر و 30. حالا 1 متر و 30 از روی اون 2.90 کم میکنیم، مابقی ارتفاع به دست میاد. منتها مهمه که این 1 متر و 30 سانت رو مبنا قرار بدیم یا اون 1 متر و 35. البته اگه اختلاف فنداسیون خیلی زیاد باشه، فقط یه ستون همچین اختلافی بده، ما میانگین حساب میکنیم. ولی در حالت کلی بهتره اون نقطه از فنداسیون رو مبنا قرار بدیم که بالاترین ارتفاع رو داره. مثلا وقتی از روی خط تراز تا روی فنداسیون اینجا میشه 1 متر و 30 و اینجا 1 و 35، یعنی اینجا بالاتر از اینجا هست. 5 سانت اختلاف داره. پس اینو میکنیم مبنای کار خودمون. خب از روی خط تراز تا روی فنداسیون میشه 1 متر و 30. ارتفاعی که ما به طور مثال میخوایم 2.90، پس 1 متر و 30 از 2.90 کم میکنیم، میشه 1 متر و 60. پس از روی خط تراز 1 متر و 60 میریم بالا و علامت گذاری میکنیم. بنابراین این علامتی که این بالا زدیم میشه مبنای کار ما. حالا برای تمام خط ترازهایی که ارتفاع تیرشون همینه، از روی خط تراز 1 متر و 60 میزنیم. اینجوری دیگه وقتی تیر رو نگاه میکنیم کاملا توی خط تراز اجرا شده. این موضوع رو من بعداً روی فیلم کامل بهتون نشون میدم. منتها الان بریم روی نقشه و ببینیم که این ارتفاع زیر قالب تیرمون رو چجوری توی نقشه به دست بیاریم. توی این نقشه که مربوط به یک پروژه 6 طبقه ساختمان بتونی هست و این نقشه هم اجرایی بوده، یعنی ساختمان کاملا اجرا شده، میایم توی طبقات نگاه میکنیم. اینجا اومده پلان ستون گذاری رو بهمون نشون داده و ستون‌ها رو هم اینجا میبینیم. اگه دقت کنیم اینجا فنداسیون ماست و طبقه اول میشه اینجا. خب ارتفاعی که اینجا بهمون میده ارتفاع روی سقف ماست، یعنی روی سقف ما رو داده 3 متر و 31 و ارتفاع قبلیش روی فنداسیون -10. پس از -10 تا 3 متر و 31 چه ارتفاعی میشه؟ میشه 3 متر و 41. این 3 متر و 41 میشه از روی فنداسیون تا روی سقف. منتها ما ارتفاع تراز زیر قالب تیرمون رو میخوایم. پس ما باید بریم ببینیم که هر کدوم از تیرهای ما چه ارتفاعی داره که از این ارتفاع تمام شده روی سقف کم کنیم تا برسیم به ارتفاع زیر قالب تیرمون. پس اینو یادتون باشه، ما الان ارتفاع روی فنداسیون تا بالای سقفمون 3 متر و 41. حالا ببینیم توی نقشه تیرهامون. برای تیرها معمولا یک پلان به شما میدن که بهش میگن پلان تیرریزی و اینجا نوشته لول 3 و 31 و 6 و 55، یعنی مربوط به 2 طبقه است. این لول 3 و 31 و طبقه بعدی که 6 و 55 هست. پس این پلان تیرریزی مربوط به 2 طبقه است. معمولا توی ساختمان‌های بتونی اینجوری که هر 2 طبقه تیرها رو تیپ میدن، یعنی مثل همدیگه میدن. مثلا یک ساختمان 6 طبقه 3 مدل تیپ بندی تیرها میدن. به طور معمول این موضوع پیش میاد. پس باید توجه کنیم توی طبقه اولی که میخوایم الان تیرها رو انجام بدیم،
مربوط به لول 3 متر و 31 این پلان تیرریزیش هست. خب این ستونها رو اگه دقت کنیم اینجا از این ابتدا تا این انتها نوشته B11. B معنی بیم یعنی تیر و 11 یعنی طبقه 1 و شماره 1. پس میشه تیر طبقه اول و تیر شماره 1. اینجا نوشته B12 یعنی تیر طبقه اول شماره 2. پس این تیر از ابتدا شروع میشه تا انتها. اینجا هم به همین صورت تیر از ابتدا شروع میشه تا انتها به اسم تیر شماره 2. تیر شماره 3 کجاست؟ اینجاست، از ابتدا تا انتها. تیر شماره 4 اینجا، شماره 5 از اینجا تا اینجا میشه، شماره 6 اینجاست، شماره 7 اینجا و شماره 8 هم اینجا. پس ما جای تیرهامون رو الان متوجه شدیم به چه شکلی. حالا میریم ارتفاع تیرهامون رو نگاه میکنیم. تیر شماره 1 اینجا نوشته B11 از محور شماره 1 تا محور شماره 4. یعنی این تیر شماره 1 از محور شماره 1 اینجا شروع میشه تا محور شماره 4 که اینجا هست. خب این تیر رو به همون گفته ارتفاع در سکشن 1A یعنی اینجا، یعنی بین محور 1 و محور 3 50 سانته و تو قسمت دوم از محور 3 تا 4 اینجا سکشن 1B چقدر؟ 50 سانت. یعنی کلا این تیر از ابتدا تا انتها ارتفاعش 50 سانته. تیر بعدی چجوریه؟ تیر بعدی بهمون گفته سکشن 2A یعنی اینجا ارتفاعش 50، اینجا کمتر میشه، از محور 3 تا محور 3A ارتفاع رو داده 40 و از محور 3A تا محور 4 ارتفاع داده 40. پس اینجا تیر متغیر ارتفاعش، ولی تا اینجا ما داشتیم 50 یعنی بیشترین ارتفاع تیری که تا الان داریم 50 سانته. خب توی تیر بعدی چقدر؟ 55. پس ارتفاع بیشتری ما اینجا داریم. دوباره تیرهای بعدی رو نگاه میکنیم. این 35، این 45، این 50، این 30 و این هم 45. خب حالا بیشترین ارتفاع تیری که تو این طبقه داریم چقدره؟ 55. اینو یادداشت میکنیم و این 55 مربوط به کدوم تیر هست؟ شماره 3 یعنی B طبقه اول شماره 3. پس میشه B1 3 اینجا. خب حالا این ارتفاعی که ما به دست آوردیم 55، این بالای تیر که میشه همون روی سقف ما. خب ارتفاع ما از روی فنداسیون تا روی سقف داده بود 3.41، 3 متر و 41 از روی فنداسیون تا روی سقف ما، منهای 55 سانت ارتفاع تیره. میشه چقدر؟ میشه 2.86. این 2 متر و 86 میشه ارتفاع از روی فنداسیون تا زیر تیر ما. خب بریم روی عکس این رو نگاه کنیم. مثلا اینجا به همون داره میگه که ارتفاع از روی فنداسیون تا زیر این قالب تیر، یعنی جایی که پایین تیر هست، ارتفاع داده چقدر؟ 2 متر و 86. خب حالا میام این خط ترازی رو که اینجا زده بودیم و مبنا قرار داده بودیم، اون ارتفاع رو به دست میاریم و از روی فنداسیون تا زیر تیرمون 2 متر و 86 رو علامت گذاری میکنیم. این میشه از روی فنداسیون تا زیر تیر ما تمام شده است.